سلام به شما که ذهنتون همیشه دنبال یه درک عمیق‌تره. امروز خب میریم سراغ یه متن خیلی خاص که شما برامون فرستادین. بخشایی از کتاب منشأ آدم جلد اول حلقه گمشده داروین پیدا شد. نوشته آقای سید محمد حسینی. و خب این متن یه ادعای فوق‌العاده بزرگ داره. یعنی میگه نه فقط جواب سوال ما از کجا اومدیم رو داره، بلکه اون حلقه گمشده معروف داروین رو هم پیدا کرده. ولی خب نه اون مسیری که علم رایج میره. هدف ما اینه که با هم نکات کلیدی و اون نگاه خیلی خیلی متفاوت نویسنده به خلقت انسان امروزی رو بکاویم. خب آماده این؟ بزنیم بریم تو دل ماجرا؟ نویسنده بحث رو با یه فرض خیلی تکان دهنده شروع میکنه. میگه قبل از ما، یعنی انسان امروزی، 11 گونه انسان نما روی زمین زندگی میکردن و نکته مهمش اینه که میگه اینا ربطی به تکامل داروینی ندارن اصلاً. دقیقاً. و نکته عطف داستان از نظر ایشون ورود یه موجودی به اسم صوفیسم. صوفیسم؟ بله، صوفیسم یا به قول خودش انسان کامل. میگه این موجود از یه عالم دیگه‌ای به اسم جبروت اومده به زمین. حدوداً 5425 سال پیش. اونم کجا؟ سریلانکا. عجب. پس کل نظریه تکامل رو همین اول کار میذاره کنار. کاملا. و جالبیش اینجاست که همین صوفیسم رو میگه همون روح القدس هستش و معتقد این در واقع اون حلقه گمشده واقعیه. یعنی چیزی که به نظرش هم علم هم حتی شاید سیاست سعی کردن پنهانش کنن یا حداقل خب نادیدش بگیرن. پس یه جورایی بحث توطئه هم مطرح میکنه. یه همچین چیزی، یعنی میگه این فقط یه نظر متفاوت نیست، یه حقیقته که انگار عمدن کنار گذاشته شده. خیلی عجیبه. خب حالا بر اساس این روایت اولین آدم چطوری به وجود اومد؟ ایشون میگه اولین آدم نتیجه لقاح همین صوفیسم بوده با یک زن از اون انسان نماهای قدیمی تر. یه زن انسان نما؟ بله، به اسم حوا که ظاهراً از بقیه هم نوعانش باهوشتر بوده. پس ببینید آدم در واقع حامل ژن اون صوفیسم میشه و نسل جدیدی رو به اسم بشر شروع میکنه. همونی که تو ادیان بهش میگن ابوالبشر، درسته؟ و این همون چیزیه که نویسنده تفسیر میکنه به دمیده شدن روح خدا در انسان. یعنی اون روح خدا همین ژن صوفیسمه. و بلا فاصله بحث زبان رو پیش میکشه که اونم جالبه. آره، چون میگه آدم اولین کسی بود که تونست برای چیزها اسم بذاره. یعنی زبان رو اختراع کرد. اونم به شکل، حالا بگیم خیلی ابتدایی. زبان فارسی؟ فارسی؟ بله، استدلالش اینه که انسان نامه‌های قبلی فقط با نقاشی و اینا ارتباط برقرار می‌کردن. زبان نداشتن به این معنی. خب بعد از آدم اول و حوای اول یه حوای دومی هم داریم تو این داستان. درسته. و روایت این حوای دوم هم باز متفاوته. اینجا میگه حوای دوم از یک مرد خلق شده. از مرد؟ یعنی برعکس؟ بله، که خب نویسنده اینو ربط میده به اون داستان دنده آدم که تو متون دینی هست. بعد میگه آدم و این حوای دوم انگار یه رویای مشترک میبینن و بعدش همدیگر رو پیدا میکنن. کجا؟ در جایی که الان عربستانه و اونجا یه بنایی میسازن که بعداً اسمش میشه کعبه. پس کعبه هم به این شکل وارد داستان میشه. خب فرزندانشون چی؟ همون بنی آدمی که گفتی؟ بله، بنی آدم اینها چون ژن صوفیسم رو داشتن طبیعتاً هوش بیشتری داشتن. ولی نکته اینجاست که طبق این متن فقط اجازه داشتن با دو نوع خاص از اون انسان نماهای باقی مونده ازدواج کنند. چرا فقط دو نوع خاص؟ اونو توضیح نمیده راستش، ولی میگه همین هوش برتر باعث شد که این بنی آدم بتونن ابزار بسازن، حکومت راه بندازن، شهر بسازن و خلاصه بر اون انسان نماها سروری کنن. تمدن از نظر ایشون محصول همین ژن برتره. اینجا دیگه بحث ژنتیک خیلی پررنگ میشه. یه جور قانون ژنتیکی خاص رو مطرح میکنه، درسته؟ آره، یه چیزی که خودش میگه شبیه قانون مندله. ولی خب از خود مندل هم انتقاد میکنه. میگه از هر 4 تا بچه‌ای که از ازدواج بنی آدم با اون انسان نماهای مجاز به دنیا می اومد، فقط یکیشون انسان کامل میشد. یعنی ژن صوفیسم غالب بود.
ستای دیگه انسان نما می شدن، چون ژن انسان نما هم هنوز بوده دیگه. یعنی یه جور نسبت ثابت ژنتیکی. انگار یه همچین چیزی، یه محاسبه از پیش تعیین شده. خب این وضعیت ادامه پیدا میکنه تا میرسه به داستان نوح که اونجا انگار یه اتفاق خیلی مهمی میفته. دقیقاً. حدود 400 سال بعد از آدم به دستور یه شخصی به اسم اخنوخ که اونم خودش یه انسان کامل بوده، دستور داده میشه که همه اون 11 نوع انسان نما و همینطور انسانهای ناخالص که احتمالاً از نسل بنی آدم بودن و ژن انسان نما داشتن و از بین برن. یه جور پاکسازی نژادی انگار. عجب. پس یه قتل عام بزرگ اتفاق افتاده؟ بله، طبق این روایت. و نوح مأمور میشه که فقط و فقط انسانهایی که 100% خالص بودن، یعنی ژن سوفیسم خالص داشتن، رو سوار کشتی کنه و نجات بده. و جالب اینجاست که میگه طوفان جهانی نبوده. آره، اینم نکته مهمیه. میگه طوفان منطقه‌ای بوده و کشتی هم کجا به خشکی نشسته؟ نهاوند ایران. نهاوند؟ پس خبری از آرارات نیست تو این روایت. نه اصلاً. و بعد از طوفان دوباره بحث زبان میاد وسط؟ بله، چون میگه همه اونایی که تو کشتی بودن فارسی حرف میزدن. بعد که تو جاهای مختلف دنیا پیاده شدن، خب کم کم زبونشون عوض شد و زبانهای دیگه به وجود اومد. ولی فارسی چی شد؟ میگه فارسی اصیل، چون خود نوح که اونم از جنس سوفیس بوده دیگه، تو ایران موند، در ایران حفظ شد و برای همین زبان عرفان و اینها شد. اما دوستان اینجا تموم نمیشه. گفتی بعد از نوح دوباره انسان نماها ظاهر میشن؟ آره، طبق همون قانون ژنتیکی که گفتیم. از نسل دوم به بعد دوباره اون نسبت 3:1 برقرار میشه و انسان نماها پدیدار میشن. پس اون پاکسازی کامل نبود؟ انگار نه، ولی نکته مهم و متفاوت دوران بعد از نوح اینه. حالا دیگه فرقی نمیکنه چه انسان کامل باشی چه انسان نما، قابلیت نجات رو داری. آها، این جدیده. بله، و اینجا به گفته نویسنده دین به این معنایی که ما میشناسیم و زبانهای مختلف و حتی پدیده‌ای به اسم آتئیسم شکل میگیره که میگه این آتئیسم با اون بیخدایی قبل از نوح فرق داره. خب پس اگه بخوایم یه جنبندی خیلی سریع بکنیم، دیدگاه اصلی نویسنده اینه که تکامل داروینی کلاً اشتباهه، اتفاق نیفتاده، به جاش یه جهش ژنتیکی کاملا هدفمند و برنامه‌ریزی شده توسط اون سوفیسم رخ داده، همونی که بهش میگه حلقه گم شده. دقیقاً همینه. و حتی پا رو فراتر میذاره، ادعا میکنه که یه دانش ژنتیک خیلی خیلی پیشرفته تر از این حرفا وجود داره. چه دانشی مثلا؟ مثلا توانایی تعیین دقیق جنسیت بچه، شغلش، حتی نژادش قبل از اینکه اصلا به دنیا بیاد. جدی؟ بله. و میگه این دانش به شدت توسط حالا بگیم قدرت‌های جهانی سانسور میشه و از دسترس مردم عادی دوره. اینم یه بعد دیگه به داستانش اضافه میکنه. خب دیدیم که چقدر این متن یه روایت کاملا متفاوت و شاید بشه گفت رادیکال از داستان پیدایش انسان، زبان، تمدن و حتی دین ارائه میده. یه روایت که پایش روی مداخله یه موجود معنوی یا فرازمینی به اسم سوفیسم هست، قوانین ژنتیکی خاص خودش رو داره و کلاً نظریه تکامل رو رد میکنه و تاریخ رو یه جور دیگه مینویسه. و خب این ما رو میرسونه به اون سوال اساسی که باید از خودمون و از شما بپرسیم. وقتی با یه همچین روایتی روبرو میشیم، روایتی که ادعای کشف یه حقیقت بزرگ پنهان شده رو داره و کل علم پذیرفته شده رو به چالش میکشه، چجوری باید باش برخورد کنیم؟ و اون دانشی که خب بالاخره بر اساس شواهد و متدهای علمی رایج بنا شده رو مشخص کرد. این متن حالا چه قبولش کنیم چه نه، چه سوالای جدیدی درباره تاریخمون، هویتمون و اینکه اصلا انسان بودن یعنی چی برای شما ایجاد میکنه.